این یه امامزاده به نام شازده حسین هست. اولا حیات داشت که حیاتش افتاد جز خیابون، مسجد داشت که افتاد باز این بر تو خیابون. این سینه قسمت یه نفر به نام اسماعیل باقر میگفتنش سیمکش بود که سیمکشی ساختمون رو خونه میکرد. بعدا اومدن رنبوندنش، از گرفتن یه نفر به نام حاج اسدالله ده بزرگی که روح شاد خدا رحمتش کنه، مرد متدین خوبی بود که 7-8 سال کاروان مکه داشت میرم مکه. اومد اینجا یه خونه پشتش خرید که دش برنج فروشی و سقط فروشی به حساب لبنیات تشکیلات دستن. مدت ها اینجا بود دیگه، شهرداری اومد ازش گرفت که بکنه خیابون، بالاخره خرید ازش. مدتی یه زمینم تو جاده گلستان بهش داد و تموم شد. الان تو خیابون شهناز 2 دانه مغازه بغل مسجد داشت. پایین ترش یه نفر بود به نام حاجی درویش که ایشون یه مرد مؤمن با خدا و متدینی و برای مردم خیلی احترام داشت و مردم هم منش احترام میذاشتن. کارش نقاشی بود و کارهای مقررکاری میکرد، یعنی نقاشی مثلا الان شومینه دارن، الان بخاری بود مثلا اینا رو گلای بارجسته اینا نقاشی میکرد، خیلی رنگامیز خوشگل بود. بعد بچهای ده بزرگی بیشترش اومدن شدن شاگرد شو بنابر نقاشی کردن و بالاخره سالهای سال مغازه داشت و یه کارش تغییر داد و مدعای خوبی بود، با خدا بود. ماه رمضان تو علی ابن حمزه دعای سحر و انتظار اجرا میکرد و خیلی مرد مرده. و الان پسر بزرگش حاج محمد که جای پدرش گرفته که اونم خیلی مرد متدینی الان برای ما شده و خیلی هم میشناسنش، خیلی هم احترامش دارن و الان کار پدرشه او داره انجام میده و بچه های خوبی توی جامعه داد و خدا رحمتش کنه، روحش شاد. و همجور میریم جلوتر میشیم مغازه یه خونه بود به نام حاج خلیل، خدا بیامرزش. اون مرد محترمی بود، مرد متدینی بود، مردش سرشناسی بود برای خودش که خونه‌اش فروخت داد به حاج هاشمی که الان لوله فروشی داره میکنه. بعدش او برتر از کوچه بزرگی بود یه نفر به نام حاج بابا بود که اون مرد خوبی بود که الان تو علی ابن حمزه خاکه و دکون مغازه رو فروخت و رفت مردش که از فامیلا شریک شدن و رفتن تو کار گندم و جوی چیزا و الان بچه هاش سر چاره باختخت دکون مغازه متک فروشی دارن. برامون بعدش دیگه اجازت میریم جلوتر میرسیم به مغازه دیگه. مغازه دیگه احمد سیمکش بود، 3 برادر بودن، محمد و محمود و احمد. اینا کارهای برقی میکردن. بغل دستش یه میزای بود، پیرمرد بود، عرق فروشی داشت که به رحمت خدا رفت. بعدش میرسیم به کارمسرای حاج خان ده بزرگی. کارمسرای حاج خان ده بزرگی هم ایشون مثلا یه مردی بود، مثلا ایشون که از مثلا مرد چی میمد اکبرآباد، باجگاه، این بر اینا میمدن دوغ میوردن، کره میوردن، دودک میوردن، میمدن توی کارمسرا کارشون انجام میدادن. اوشون هم به دوغار پخش میکرد برای مغازه. که رفتیم برتر احمد پاچی بود که برنج فروش بود، برترش حاج اسماعیل که روح شاد، آدم مرد محترمی بود و خیلی پیش همه عزیز بود و کار خار خیر انداز میداد و الان هم دست پسرهاش هست که البته پسرهاش هم واقعا تو جامعه خودشون نشون دادن که آدم خوبی هستن و احترام گذاری هستن و روی پدرشون شاد. خدا رحمت کنه همشونه. دیگه بیریم والد کوچه ده بزرگی. حالا برسیم کوچه ده بزرگی 2 دانه داشت. یک کوچه ای بود که الان شده خیابون
یک کوچه اوه. این هم مغازه هم هاشمی حاج هاشمیه که الان تو چیه ماشین بپو دیگه که الان خیابون بود، خیابون شده. یه مغازه بود به نام سید صادق و عبدالرسول، اینا زغال میفروختن. بعد جمع شد و کدنش قهوه خونه، یه درختی هم گشت زیرش بود. بعد از اونجا تموم شد یه دکون یعنی دکونی که الان سرمسی همچی به نام بقالی بود، به نام کرنج بلی بقالی میشه. بعدش میمد جلو میمد دکون حاج حسین چی بود زغالی میفروختن. بعد این بالو اینجور نبود به این صورت، یه ساختون قدیمی بود. این معذر سید عبدالرزق زبرجد بود. همجور میرفتیم جلوتر که مغازه مجد حسن حلبی و مثلا شیربونی اینا درست میکرد. همجور رسیم تو اونجا به خیابون دیر، یه هم کوچه ده بزرگیه. ولی میخوام بریم توش بریم. مغازه بود به نام حاجی جعفر که بچه هاش هم الان هستن، شو ماشاءالله همشون هم متدین خوبن. مرد با شخصیتی و مرد خوش برخورد و خوش خنده بود که میمد مثلا مزاحم میکرد میخندنن و واقعا زندگی خوبی داشت و خدا رحمتش کنه. خیلی هم اون مغازه اوبری هم که مال حاج رضا بقال بهش میگفتن که یه مغازه بستنی بندی داشت، یه مغازه بقالی که مثلا دوغ و کره و ماسه اینا هم میفروخت. که همجور جلوتر رفتیم گاراژ بغل دستیش بود، گفتن گاراژ سید جعفری. این گاراژو مثلا اولش که سابقا که ایشون مثلا شطور و تشکیلات میمد اینجا اتراق میکردن. بعد دیگه گاراژ فردوسی یکی بود، بعد جدا شد. بعد یکی به نام ابوالجاوید بازار میدون که ما نشیم میدون میفروشی، ایشون یه انبار داشت میوه از مثلا ایبرور میمد برش، بعد پخش میکرد تو شهر به مغازدارا که بعدها دیگه ول شد و مغازه مکانیکی و صافکاری گلگیرسازی مال سیف اومد تو کار نشست.